There was once a little black fish who lived with his mother in a short length of stream between one waterfall and another. Long ago in Persia, there lived a merchant called Mah Jahan. Mah Jahan traveled far and wide. I rubbed out the word war. I got my sky blue crayon and I wrote peace with it. An old fish settled herself to tell a story. She was telling the story to her 12,000 grandchildren fish. When spring came again, the boy's father said, "Look, new blossoms have been born." داستان‌هایی که انتشارات جغد کوچولو منتشر کرده، همه علاوه بر اینکه سرگرم کنندن، در دلشون یک پیام اخلاقی آموزنده هم دارن. The old fish wanted her grandchildren to learn from little blackfish's story, without them having to go into the dangers and sadness of life themselves. این داستان‌ها یا خودشون داستان‌های بومی و قدیمی‌اند یا از مزامین و سبک داستان‌های قدیمی بومی الهام گرفتن. داستان‌های قدیمی همه جای دنیا دستاویزی بودن که پدر مادرها با اون بچه‌ها رو از خطر دور نگه می‌داشتن یا بهشون پند می‌دادن. این قصه هم همچین مزامینی دارن. برای مثال در داستان موش باهوش، موش تصمیم میگیره با دختر پادشاه ازدواج کنه. قبل از دیدن شاهزاده خانم اونو از شاه خواستگاری میکنه و وقتی اونو میبینه متوجه میشه که اصلا زیبا نیست. اما در طول داستان میفهمه که شاهزاده خانم قلب مهربون و بخشنده و خصوصیات انسانی و زیبایی داره. این داستان میخواد به بچه‌ها یاد بده که ظاهر بینی خوب نیست. این مضمونیه که در بسیاری از قصه های بومی بهش پرداخته شده و اینجا هم به زیبایی بیان شده. So that's a very common theme in many folk tales, but beautifully told in this. The Jackal and the Peacock is about a jackal. داستان شغال و طاووس از این قراره که شغال فکر میکنه که زیبا نیست و وقتی زیبایی طاووس رو میبینه تصمیم میگیره که طاووس باشه. اما با اینکه خودش رو رنگ میکنه و به شکل طاووس در میاره، متوجه میشه که نمیتونه مثل طاووس پرواز کنه و میفهمه که بهتره همون شغال بمونه و از توانایی‌ها و قابلیت‌هایی که داره استفاده کنه. بعضی قصه های این انتشارات هم در قالب شعر معاصره. My mum gave me a box of crayons for colouring and an eraser to rub things out with. So guess what I did? Darkness. I rubbed out the word darkness. I wrote the word light with my yellow crayon. Light. Yellow. With my yellow crayon, I made lights come on all over the world. I gave the world yellow. من به تهران رفته بودم و اونجا اتفاقی با زوج جوانی ملاقات کردم که قرار بود بیان به بریتانیا و امیدشون این بود که بتونن اینجا یه سری از قصه های ایرانی رو به انگلیسی ترجمه و در قالب کتاب کودک چاپ کنن. وقتی به اینجا اومدن و دیدن که برای بچه هاشون هیچ چیزی نیست که اونا رو به فرهنگ ایرانی منتصر نگه داره و پلی باشه بین فرهنگ کشور خودشون و کشور مبدا، این ایده قوی تر شد و انتشارات اینجوری به وجود اومد. Bridging that gap. Publisher was simply leafing through. اسم انتشارات از اونجا اومد که یه روز ناشر با بچه کوچیکش نشسته بود و یه کتابی رو ورق می‌زد که به عکس یه جغد کوچولو برخورد و فکر کرد خب جغد نشونه دانش و جغد کوچولو برای انتشاراتی کتاب کودک اسم خوبیه. It's time to swim up and down and around, said the nosy neighbor fish. Are you having trouble with your child, neighbor? I am, said little black fish's mother. This silly child wants to swim beyond the stream, to see the world. The nosy neighbor turned to little black fish. What makes you think that you know more than your mother, when she has lived in the world so much longer than you? That made little black fish angry. I know that I am bored of swimming up and down and around. I know that I don't want to end up as a moany old fish like you. Disgraceful, shouted the nosy neighbor fish. I'm sorry, said little black fish's mother. Somebody wicked must have put these ideas into his head.
No, they didn't, said Little Blackfish. I have eyes to see and a brain to think. I have my own ideas. The first book, Little Blackfish, had a fantastic response. اولین کتابی که منتشر کردن ماهیسی‌های کوچولو بود. برخلاف اونچه که این روزها معموله که همه چیز رو ساده و رقیق می‌کنن، این کتاب نقاشی‌های خیلی زیبا و پرمایه‌ای داره. متن مفصلی داره و داستانش بسیار قویه. این کتاب خیلی مورد استقبال قرار گرفت و جزو 10 کتاب مصور منتخب روزنامه گاردین بود و تا به حال هم یکی از پرفروش‌ترین کتاب‌های انتشارات در بریتانیا بوده. حتی ترجمه انگلیسی این کتاب برای فروش به ایران هم فرستاده شده. این انتشارات تا به حال بیشتر از 10 تا کتاب منتشر کرده و کتاب‌های بیشتری هم برای امسال در نوبت انتشار داره. تا اینجا همه داستان‌ها از فرهنگ ایران بودن. نویسنده ایرانی، مترجم ایرانی و تصویرگر ایرانی داشته. تصاویر و نقاشی‌ها فقط برای تصویر کردن داستان نیستند، بلکه نکاتی رو به داستان اضافه می‌کنن و فرم دیگه‌ای از داستان‌گویی هستن. Long ago in Persia, there lived a merchant called Mahjahan. Mahjahan traveled far and wide, buying and selling beautiful things. The beautiful things that Mahjahan collected for herself on her journeys were beautiful birds. She kept them in cages or in chains so that they wouldn't fly away and leave her. Mahjahan's favorite bird of all was a beautiful bright parrot that she had brought back from India. She loved that parrot best of all her birds because the parrot had learned to talk. ناشر با دقت داستان‌ها و تصویرگرها رو انتخاب کرده و در ترجمه توجه لازم رو به خرج داده. شکی نیست که بیشتر بچه‌هایی که در بریتانیا به دنیا میان و بزرگ میشن میتونن با این کتاب‌ها ارتباط برقرار کنن. مسئله اینه که بتونیم کتاب‌ها رو بهشون عرضه کنیم، که خوشبختانه خیلی کتاب فروشی‌های مستقل بریتانیا علاقه نشون دادن و یکی از کتاب فروشی‌های بزرگ و زنجیره‌ای هم 2 تا از کتاب‌ها رو قبول کرده. روی اینترنت هم همه کتاب‌ها برای فروش موجوده. در دنیای امروز که مرزهای فرهنگی زیاده، این یه قدم کوچیکیه که ما داریم برمی‌داریم با این امید که بتونیم یه فرهنگ جدید رو به خوانندگان بریتانیا و جهان بشناسونیم. And that was the end of the old fish's story. It's bedtime now, she told her 12,000 grandchildren. But you didn't tell us what happened to the tiny fish who was saved by little black fish, said the children. That's a story for another night, said their grandmother. Good night. 11,999 little fish said good night and went straight to sleep. Grandma fish fell asleep too, but one little red fish couldn't sleep.